خلاصه میکنم که یک چوب دسته، یک دسته خوب در انتهای چوب باید برش درست داشته باشه، دایره های سالیانه با دو سطح موازی، دو سطح مماسی چوب موازی باشند و به دو سطح عمود که ملاحظه می‌فرمایید زاویه اینها تقریباً 90 درجه است. سطحی که 90 درجه است رگه ها راست، ملاحظه بفرمایید رگه ها راست، و دو سطح که مماسیاً نقش چندانی نباید داشته باشند. این هم ملاحظه می‌فرمایید. اگر در اینجا دماغه های زیادی دیدید یا در اینجا دماغه های زیاد، یعنی این راست بودن الیاف وقتی رفته جلو مایل شده، تا یه حدی قابل قبول هست و یه حدی بیشتر قابل قبول نیست. و آخرین سنجش برای صحت آخر، صحت سطح مماسی، صحت کله چوب، سطح شعاعی و سطح مماسی، اینه که ما سطح شعاعی باید رنده کنیم. اگر الیاف در سطح مماسی که این باشه خوب پیش رفته باشند، وقتی که سطح شعاعی داره رنده میشه الیاف بلند نخواهند شد. چوبی که این سه ویژگی را داشته باشه یک چوب کمیاب و استاندارد برای استفاده به عنوان دسته ساز است. سپاس که با ما همراه بودید.